آموزش گل شقایق. برای این گل ما پارچه مخمل رو که قبلا زانفیکس زدیم آماده است روی میز قرار میدیم. الگوی کار رو روش میذاریم و با خودکار حرارتی دورش رو خط میکشیم. به این شکل. و با قیچی دورش رو در می‌کنیم. از قسمت وسط قیچی همیشه استفاده کنید. به این شکل. و با فندک دورش رو میسوزونیم و با دستمون فشار میدیم که کامل به هم دیگه بچسبه. این قسمت آبی فندک استفاده میکنیم که پارچه نسوزه. به این شکل. تعدادی که لازم هست رو آماده میکنیم و میریم برای اتوکشی و مونتاژ.